سلام. امروز اومدیم یه جای جالب، محل استودانا. الان دقیقا پشت نقش رستم هستیم، از کنار آتشکده ها رد شدیم، اومدیم این قسمت. شاید براتون سوال باشه که استودان چیه، کاربردش چیه، که واسهتون توضیح میدم. استودان یعنی محل نگهداری استخوان ها. قبلا ها دوره هخامنشی ها، ساسانی ها، زرتشتی ها خیلی به عنصر چهارگانه آب، باد، خاک، آتش اهمیت دادن، در خصوص خاک. اعتقادشون بر این بوده که وقتی که یک جسدی توی خاک دفن میشه به این خاک آسیب میرسونه و کلی ضررهای دیگه برای زیست محیطی و اینا داره. میمدن چی کار میکردن؟ یه قسمت های بوده به نام دخمه یا اون گور دخمه ها، اجساد رو میذاشتن اونجا تو گوشتشون کلن از بین بره، توسط لاشخورها، پرندگان ببرن و یه استخونه هاشون رو برمیداشتن میآوردن داخل این استودانه که پشت سر من ببینی نگهداری میکردن. همونطور که پشت سر من مشاهده میکنه تعداد زیادی از استودانه هست. قسمت ما در ایران باستان با 3 گروه از کفن دفن‌ها روبرو بودیم. یه گروهی که میومدن اجساد رو میذاشتن بالا سر کوه ها و گور دخمه ها، توسط لاشخورها یا پرندگان گوشتاش خورده میشد و میارن داخل این استودان ها استخونش رو نگه داشتن. ببین چرا؟ چون اون دوران به آب، خاک، آتش، چهارگانه اهمیت زیادی میدادن، نمیومدن که اجساد رو داخل خاک دفن بکنن. یه گروه دیگه، البته این گروه که بهتون گفتم تا سال 1325 خورشیدی هنوز بود، گروه های زرتشتی هایی که داخل همون ایران، یزد، شیراز، اصفهان بودن این کار رو انجام میدن که بعد که دیگه بهداشت اومد دیگه این کار رو ممنوع کرد و دیگه انجام ندادن. ما هنوز گور دخمه هایی و قبرهای زرتشتی ها داخل یزد داریم. بعد یه گروه دیگه که میومدن چی کار میکردن؟ یه قبرهای بزرگی بود، حالا در عرض و طول 1 متر 2 متر، اجساد داخلش میذاشتن و میومدن آب، حالا باده و سال خوراکی اینا براشون میذاشتن که اونجا استفاده کنن، عقیده‌ای که اون موقع داشتن. بعد یه گروه دیگه بهش میگفتن قبرهای کوزه‌ای یا خمره‌ای. اون معمولا برای خانمایی بوده که بیشتر حساب میشه که سقط جنین میکردن. جنینشون رو میومدن یه کوزه درست میکردن به شکل رحم مادر یا شکم مادر. بعد اجساد سقط شده جنین رو تا 6 ماه میذاشتن داخل این کوزه که ما داریم. نمونهش رو داخل موزه تخت جمشید که 2 قلو هم هستن که یه کوزه کوچولو کنارشونه که گمان بر این بوده که شیر مادر براشون گذاشته بودن کنار اینها. در نوع خودش خیلی جالبه و دیدنیه. حتما باید این استودانا تو قسمت کوه باشه، سنگش هم جنس آهک و اینا باشه و ارتفاعش از زمین خیلی مهم بوده که دسترس نباشه و دور از سکونت باشه. بعد اصلا اینو با وقتی از فاصله دور که دارید میبینید اینو با مثلا با نقش رستم میبینید اشتباه نکنید. آرامگاه ما داخل نقش رستم استودان اصلا نداریم، کلا همه آرامگاه هستن. استودانای این قضیه مشاهده بکنید اندازهش با آرامگاه داخل نقش رستم خیلی متفاوته. اگر فیلم نقش رستم رو ندیدی این بالا واسهتون میذارم، حتما برید ببینید که در مورد ما قبرها، آرامگاه های داخل نقش کلی با های دشت پیما توضیح دادیم. خب ما چند جای دیگه داریم از این نمونه استودان ها. این قسمت هم فنس بوده، من اومدم داخل، بریم با هم دیگه اونجا هم با هم ببینیم که این اونجا چجوری بوده. سمت یه قسمت هست سمت
تخت جمشید روستای شمس‌آباد. این قسمت هم که الان ما هستیم بهتون گفتم پشت نقش رستم هستیم، کنار آتشکده ها که بیایید داخل مشخص فنس کشیدن کنار جاده آسفالت. با ما همراه باشید. این قسمت هم که مشاهده میکنید فاصله هایی که افتاده بین جای گوه ها که توضیح دادیم، خانم فلا چوبایی که میذاشتن سرما و گرما باد میکرد آب میریختن و اینا که باعث سنگا جدا بشه. Beautiful Iran. Beautiful, very beautiful. We love Iran. Very beautiful. Very, very. Thank you. الان دقیقا پشت تخت جمشید هستیم. فنس‌ها رو میبینید. نزدیکترین جایی که حالا بهم گفتن که قبرهای سنگی میتونیم ببینیم، گفتن از این دره بیاد بالا و این قارهای سنگی توی این قارها قبرهای سنگی میتونه ببینید. حالا ما اگرم بوده دیگه اثری ازش نیست، ندیدم فعلا تا الان. فقط اینجا نشونه چیزی بوده شاید. ببین ولی اینجایی که صحبت کردم روی این کوه ها حدود بیش از 2000 تا قبر سنگی گفت هست. حالا اینجا اومدیم تنها یه سر و صداهایی هم می اومد، بریم ببینیم کسی هست یا نه. صداهایی میاد. بنده خدا تنها اینجاست. سلام، خوبید؟ قربانه، سلامت باشی. خیلی خسته کننده بود، خیلی آب نفسم گرفت دیگه. اولش رفتیم تو در کوهنوریه، پشت سرم دو تا غار خیلی بزرگ قشنگ بود، ولی اون چیزی که میخواستم نشونتون بدم ندیدم اونجا. مجبور شدم بیام این بر. اینم الان دقیقاً از پشت سر من نگاه کنید، دقیقاً رو تخت جمشید. خب حالا چیزی که میخوام بهتون نشون بدم اینه که گفتم بهتون استودانا محل نگهداری استخوانا بودن، می اومدن استخوانا رو میذاشتن داخل این، آفتاب بخوره، درم نداشته. این خیلی نکته مهمیه که از خودم سوال بود، آیا مثلا اینا در داره نداره؟ در نداشتن. چرا؟ چون با آفتاب میخورن. تمیز میشدن، بعد که تمیز میشدن انتقالشون میدادن به سنگ قبرها. خب حالا این سنگ قبرها ببین، این کوهی که الان ما هستیم تا بره نقش رستم، نقش رجب که بعدش فاصله میفته نقش رجب بهشون کوه رحمت و کوه مهر و اینا که کلن جور که صحبت شد گفتن که بالای کوه ها اینا کلن سنگ قبر زیادی داریم. حالا ما دو تا سنگ قبر بهتون نشون بدم اینجا، با هم برگردیم پایین. ببینید این یه دونه بوده که کلن دمشون گرم خالی کردن. خب کلن روش پوشیده بوده این سنگه، قشنگ توش خالی بوده. این هم یه دونه. دو تا چیز خوشگلی که حالا من دونستم اینجا پیدا بکنیم همین دوتا بود، خیلی قشنگ و واضح هست دیگه. خب قشنگ داخلش هم مشاهده بکنید، هم داخلشه کلن اومدن سنگه رو گذاشتن کنار دیگه. چیزی هم که داخلش 100% بوده، چون اون موقع که این کار انجام میدادن، دفتر انجام میدادن، واسه شون چیزی میذاشتن که استفاده بکنه. نمای از غاری که پرستو اونجا قد سر صدا میکنه. خیلی راه رفتن. هفته قبلا برای چی اومدیم؟ برای که سنگا تخت جمشید از کجا اومدن، معدن سنگا اومدیم. واقعا نفسگیر سخته.
خسته کننده. اگه این ویدیو رو دوست داری خدا وکیل لایک و سابسکرایب کن، برای دوستاتم به اشتراک بذار. از این سنگ قبرم زیاد دست اینجا بیاید، چرا چیزی نصیبتون شد، بگردید پیدا کنید. همینجوری که من امروز پیدا کردم خالی بود. خیلی خوب، امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو، دوست داشته باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.